Hello everybody! Welcome to Jashn-e-Sadeh Celebration و خوش اومدین. من بهرام جمع هستم و امشب مجری شما هستیم با من ماندن باستانی هستم. خوش اومدین به جشن صده. بهرام یه چیزی عوض شده، چی کار کردی؟ کت شلوار پوشیدی؟ آره ببین کت شلوار پوشیدم برای امروز خودمو شیک کردم برای اول بعد از چند ماه از قرنطینه کت شلوار پوشیدم. و یه چیز دیگه هم عوض شده، یه چیزی فرق میکنه، یه چیز دیگه هم شده. توجه کردی؟ موام پرپر شده؟ مو در اومده بهرام. واو ببین چی کار کرده کرونا به سر تو. آره من ببین وقتی قرنطینه شدیم گفتم دیگه سرمو نمیتراشم، یهویی دیدی در اومد. خیلی راضیم برازمون. خلاصه من فکر میکنم اصلا سرت مو نداره کلا، اصلا یعنی تموم شده. پس مو داشتی؟ البته مو داشتم. ببین من میخوام امشب برنامه از پدرام یزدانی تشکر کنم که همه تهیه کامپیوتر رو اینا دیده و خیلی تشکر میخوام بکنم از همه ای که برنامه ریزی کمک کردن به من. منم در ضمن میخواستم از رکسانا جمع تشکر کنم، ایشون هم خیلی زحمت کشیدن در این برنامه ریزی. امشب جنوری 30 هستش، ما در خدمت شما هستیم، انشالله بهتون خوش بگذره و لطفاً صدای والیمتون بلند بکنین که رقص و پاکوبی هر وقت شد شما هم باش برقصید. برام چیه؟ ببین اگه رو سر تو شپش بیفته، اون شپشه میدونی چیه؟ چجوری میشه؟ نه شپشی که رو سر کچل من بیفته چی میشه؟ شپشی که رو سر کچل تو بیفته میشه هوملس، میشه شپشی که خانه ندارن. برمیگردیم آخر برنامه دوباره. به امید دیدار ادامه داره برنامه. Hello everyone, wish you a very good evening on this Saturday, January the 30th, and a very warm welcome to all of you on the live stream to the Zoroastrian Society of Ontario and the Iranian Zoroastrian Cultural Kanoun's Jashn-e-Sadeh Celebration. This evening, we will take you through a journey hosted by none other than our very own Mehraban Jam and Mandana Bastani, and a host of beautiful performances by several of our community members and our friends who will take you through this wonderful journey of Jashn-e-Sadeh as we celebrate and count down to spring and Nowruz. 50 days to Nowruz and 50 nights, making it 100, hence Sadeh. Sepas Gozaram as Kanoun. Thank you to Kanoun for organizing this event. Mobed Kerman Katrak, Behram Purbemani, and everyone who has contributed so beautifully, including one of our members of the board who you will see at some point in the video, and I'm sure you'll enjoy the entire proceedings. So sit back, light a little candle or a bonfire, whatever is safe, and enjoy Jashn-e-Sadeh. All the best. Have a great weekend. درود بر شما. ژانویه 2021 هستیم. سال 2020 که زیاد جالب نبود، ولی اینم جشن صده رو که ما امروز برگزار میکنیم، اینم اولین بار هستش که ورچوال داریم انجام میدیم. اگر نه این سالن همیشه پر میشد. مهربان گیو دربه مهر در تورنتو کانادا پر میشد برای جشن صده. بچه ها می اومدن برنامه رو اجرا میکردن. الان دیگه همه چیز ورچوال میشه. آتش مقدس هم میبینیم، داریم روشن میکنیم که برنامه جشن صده رو شروع کنیم. We are in January 2021. The year of 2020 didn't go very well. It was all virtual. And even now, that since we are in 2021, the January still doesn't look that promising. We are holding Jashn-e-Sadeh, which is the second most important festival. And it's 50 days and 50 nights before Nowruz, as you all know. And we are holding the celebration virtually. Normally this hall would be packed with devotees and youngsters
who would lovingly come, have a great time, show their skills. But today, because of this pandemic, we are holding this virtually. I'll be starting the prayers first, which is dedicated to the fire, which is Atash Niyash and the other relevant prayers. And then I'll be giving the explanation in Farsi and English. اوسته بایسته جشن صده رو در مورد آتش شروع میکنم، بعد از اون ترجمه رو به فارسی و انگلیسی بتونیم. بشناو تراور مزداو نیم سطح آتش مزداو هوروداو مجسته زته اشیم وهو وحیشت مستی اشتا استی اشتا مای ایاتشای وحیشتای اشیم به نام یزداور مزد خدای وزنی گرزه پروزیاو آتش دادگاه آدر فراوز ماغناو و دید پشمانو مجر بستین دشمتاو دجوهتاو دجورشتاو من پکتی منی دایم گفت دایم کرد دایم جز آیم بون بودسته از آن گناو منشنی گوشنی کنشنی دنی روانی گتی بینانی و خواکش پشمان وست گوشنی کپدتون اسموی جارشوا هورار میتیم تبشندسواو Spanish down menu mazda wango jawada shajo emavanta womanenga fasaratum Refedrai vorchashane doishimoi avi frau takshatra hurau yavango shishmanango Frau spentar maite ashadenya pradakshyau Ataratam zaratushra demaichau Vispanam spentanam kashnau trauri mazau Name Sate Atash Mazdao Reudao Majeste Jate Hashem Vahu Vahishte Masti Ushtasti Ushtao Ahmai Adashai Vahishtai Hashem Atro Rimazao Putra Tawatash Putra Rimazao Atro Rimazao Putra Kharingo Savange Mazdate Aidinam Kharinu Mazdatnam Kavicho Kharinu Mazdate Atro Rimazao Putra Tawatash Putra Rimazao, Atro Rimazao Putra, Kharingo, Savange Mazdate, Aidinam, Kharino Mazdatnam. Kavicha, Kharino Mazdate, Atro Rimazao Putra. Atas Pentau, Ratishta, Yadaboru Kharinga, Yadaboru Beshja, Atro Rimazao Putra. Madvis Revio, Atrevio, Kashatro, Nefedro, Nenio Sangajate. Vishnau Tariyas Nai Chow, Amai Chow, Shunrai Chow, Prasastia Chow, Yata Huvelio, Zotao, Frami Marute, Atau Ratu Jashau Chi, that's Frashwa, Vidvau Maratum. Yes, name Chow, Amem Chow, Huberitim Chow, Ushtaberitim Chow, Vandaberitim Chow, Finami. Tawatash Putra Rimazao, Atro Rimazao Putra, Kharingo, Savange Mazdate, Aidinam, Kharino Mazdatnam, Kavicho, Kharino Mazdate, Atro Rimazao Putra. Matvispevio, Atrevio, Kashatro, Lefedro, Neyo Sangezate. Atto Yatre, Maurajim, Temasau, Simesis, Temamontem, Sadoi Betrem, Chitravangam. Yat Mazdao, Devishantao, Darishtalingain. Ammai Rasyao, Kharinasyao, Ammai Tanvo, Darvadatim. Ammai Tanvo, Vaishnivare, Ammai Tanvo, Veratrim, Ammai Ishtim, Paurush Katram. Ammai Asnam Chit Prasentim, Ammai Darigam, Darigo Chitim. Ammai Vahishte Mahumashunam, Rochingem, Vispo Khatre, Matazamyan, Jata Prinami. Hashem Vahu Vahishte Masti, Ushtasti, Ushtahmai, Atshai, Vahishtai Hashem. Azangaran Vesijanang, Bevere Vesijanang, Azangaran Vesijanang, Bevere Vesijanang, Azangaran Vesijanang, Bevere Vesijanang. Ashune Hashem Vahu Vahishte Masti, Ushtasti, Ushtahmai, Atshai, Vahishtai Hashem. Mazda Yasno Ami, Mazda Yasno Zaratushri, Parvarani, Astue Taschau. Parvare Taschau, Astue Humatem Mano, Astue Huktem Vacho.
از توی هورشتم شیطنم از توی دینم ونگوهیم از دیسنیم فرسپای و قدرم نداوس نگیشیم خیط و داتم مشونیم یا هایتی نمچو بوشینتی نمچو مجشتا چو و هشتا چو سرشتا چو یا هوری زرتشتریش اهورای مزدای وسپا و هوچنمی ایشا سیدنیا ونگوهیا مازد یسنویش استویتیش اشم و هو و هشتمستی یشتاستی یشتاهمای ایاتشای و هشتای اشم جستیاو چستیاو مزدداتیاو و شونیاو دینیاو ونگوهیاو مازد یسنویش دین بهی راست و درست که خدا بر مردم فرستاده این هست که اشو زرتشت پیغمبر آورده هست دین ارمه داده زرتشت سپنتمان اشم و هو و هشتمستی هشتاستی هشتا و احمایت شای و هشتای اشم داداریه دین بهیه پیغمبر پاک راهیشو زرتشت سپنتمان هنوز شنوان دانسته و بیگمان به راسته و درسته دین پاک ارمست اشم و هو و هشتمستی هشتاستی هشتا و احمایت شای و هشتای اشم دادارگی هم دین مازدی هستنی داده زرتشتی سپنتمان نمو رای ونگوهی مزداته کشناو تراور مزداو نیم سده آتش مزداو رو داو مجسته دته اشونه اشم و هو و هشتمستی هشتا و استی هشتا احمای ادشایی و هشتای اشم مروده ای آتش اهورامزدا آسایش آسان پناه آسان زندگانی آسان آسایش فراوان پناه فراوان زندگانی فراوان فرزانگی افسونی شیوایی زبان و هوشیاری روان پس از آن خرد مهین و بهین و بیزیان پس از آن مردانگی همگی استواری بیداری حتی بیداری مغز در خواب فرزندان رسا و کاردان کشوردار و انجمن آرا همبر و هنرمند آزادی بخش و جوانمرد که برای من خانه و ده و شهر و کشور را آباد سازد و از سازمان برادری کشورها و همبستگی جهانی را فرو بخشد. In this fire enclosure, first of all, we approach you and you alone, O wise God Ahura Mazda, through the most progressive mentality symbolized by fire, bright, warm, and energetic. Fire, you belong to God wise. You symbolize the most progressive mentality. This is the best of your designations. When I bow before the fire, I worship not the fire, but you alone, O Ahura Mazda. Fire is but a sacred symbol that reminds me of you. I will fix my wandering thoughts on thy fire. I will concentrate my mind upon it. I will meditate daily on it. In the enlightenment of the fire, I will see you. In its inspiration, grant me, O fire of Ahura Mazda, progress, intellect, knowledge, courage, and self-supporting children able to govern the country
who shall advance our homes, districts, countries, and the world fellowship. May the fire of Mazda enlighten our minds. By offering the sandalwood to the fire, we are reminding ourselves that we must light the fire within us. Just as the piece of sandalwood burns up and turns to ashes, we need to lead a life of self-sacrifice, charity, and helping others. Just as the sandalwood leaves a sweet fragrance behind, we will be remembered by others long after we are gone for the good deeds that we have done. Offering sandalwood to the outward physical fire is a suggestive gesture to light this divine spark within us. By invoking and following the advice of our Fravashi, the inner fire, we can advance our soul by getting rid of the evil within us. It is this internal flame that needs to be kept burning by living a useful, meaningful life, by practicing humata, good thoughts, hukta, good words, and havarashta, good deeds, and by following the path of asha, righteousness, truth, and divine order. As we celebrate this festival of Sade today, let us thank Ahura Mazda, Lord of life and creation, for providing us this inner fire which can guide us to lead a good life and help our soul to attain perfection and immortality. Eidun Bal. Thank you very much. درود بر شما همکیشان عزیز. جشن سده جشن زایش آتش و یکی از کهن‌ترین آیین‌های شناخته شده در ایران باستان می‌باشد. هرچند که امسال نتوانستیم همانند سالهای پیش در کنار هم و در کنار آتش دربه مهر به برگزاری مراسم سده بپردازیم، ولی تلاش کردیم هرچند خیلی مختصر و در حد شرایط موجود با اجرای آیین‌های مرتبط نگهدارنده مشعل پرفروغ آیین کهن و پرمهر این سرزمین باشیم. شادی نمادی از زیستن آگاهانه است و نمایشی از سپاسگزاری در برابر یزدان پاک است و ما وارث این اندیشه ایم. شاد باش، شاد زندگی کن که شادی امتداد خداست. من از جانب کانون فرهنگی زرتشتیان اونتاریو جشن سده، این جشن باستانی که نشانه غرور و افتخار ملی است، را بر همه شما زرتشتیان پرمهر در گوشه و کنار دنیا خجسته باد گفته و آرزوی بهترینا رو برای همه دارم. عمرتون به بلندی دماوند، دلتان به پاکی اوستا، مهرتان اهورایی و محفلتان به گرمی آتش سده باد. سپاس. Hi, I'm Melina Purbamani. Last year today, we were all together in Mobed celebrating Sade, singing, dancing, praying, and having a good time. This year, because of COVID-19, we're literally all stuck at home. But hey, that doesn't mean we can't have fun. And besides, if we all stay at home right now, soon we'll see each other back at Mobed. I hope you have a happy and safe Sade. Hushkoriak. من الینا پوربمانیه. پرشون ما وقت هممو با هم تو معبد برو سده باییم. راقصویم وستموخن و خشمزوارد. ولی امسال به خاطر کووید هممو باید کسا بمینیم. ولی هنوم شکاییم خوشحال بیم. و اگه الان کسا بمینیم زی شکاییم همدیگر رو ببینیم تو معبد. سده مبارک و الان هممو با هم وستو بخینیم. اشم و ویشتم استی اشتا احمای هیتشای ویشتا یشم. سده مبارک. من دیانا مهرائین هستم. هستانم.
شب همه خوش. من شیرین پارسی هستم. میخواستم به همه تبریک شب جشن صده بگم. متاسفانه نمیتونیم امسال با هم جمع شیم در معبد. منتها امیدوارم که همتون خوشحال و تندرست هستین. I'm going to continue in English. I have such fond memories of, Jashn-e-Sade's from my childhood. Spend with my community, the choirs, plays, comedy shows, music, dancing. It was really a wonderful time and it's such an important element of my upbringing. There's a few people in the community that we lost this year, my father Mehraban Farsi being one of them, and there was nothing more important to him than this community, than fostering it, than building it, than supporting it. And he really did include that in the childhood of myself and my siblings. And he loved Jashn-e-Sadeh. He loved the Zoroastrian community. He wanted nothing more than for us all to be together and happy and celebrating and perpetuating, continuing our culture and our traditions. And Jam was one of those people as well, and he's so fondly remembered. And Bahram Jam was always in the mix. He's a constant visual reminder of what is so important to me in this community, is that friendship, the camaraderie, the sort of element of family being there, and we're all family. So thank you. Stay safe. Khosh Amadeen. Welcome everyone, and thank you for joining us this year for our celebration of Jashn-e-Sadeh, where we're doing things a little differently than our past years. My name is Keshbar, and today we are going to be telling you a story about Jashn-e-Sadeh, the festival of fire and blessing. It starts back in the Shahnameh with a king named Hushang. King Hushang went on a hunting trip with his men. On this trip, he saw a snake and went to hit it with a stone. Instead of hitting the snake, the stone hit another stone, causing a spark. This spark caused a fire, allowing the snake to run away. King Hushang saw the fire and yelled, "This is a light from God, so we must admire it." And this was how man first discovered fire and how to make it. We, as Zoroastrians, believe that fire and the festival of Jashn-e-Sadeh are symbolic of blessings and energy and light, and love to celebrate it as such. Wow, merci Keshvar for sharing. But why do we call it Sade anyway? Would you know, Nusha? Well, Roxana, the name Sade means 100, and believe it or not, there are only a total of 50 days and 50 nights left before the first day of spring and Nowruz. In Sasanian times, which is about 2,000 years ago, the Persian Empire included most of the countries that are now in the Middle East. Even after the Persian Empire was conquered and Persia became Iran, the Persians continued to celebrate Sade and its festivities. The midwinter festival was celebrated with grandeur and magnificence. Right, that makes sense, Nusha. Sade 100. Merci. Hey, Nigar, how did the Persian people celebrate Sade for thousands? On this blessed day, Zoroastrians lit a huge bonfire in every town and city and gathered around it. The Mobeds recited the gathas, and the people were grateful for what they had. They would sing around the fire, drink wine, and have lavish feasts. The night would end with fun music and dancing. In ancient Persia, the Great Fire was originally lit to help revive the declining sun and bring back the warmth and light of summer. It was a festivity to honor fire and to defeat the forces of darkness, frost, and cold, which killed the roots of the plants beneath the earth. Considered one of the biggest Persian festivities in ancient times, Jashn-e-Sadeh is celebrated by Zoroastrians throughout the world. Just like us here, even if we have to do it virtually. Merci, Negar. I sure do miss Darbe Mehr. Hey, Taraneh, do you know more about the Sade fire?
Well, Roxana, the fire was kept burning all night. The next morning, women would take a small portion of the fire back to their homes to make new glowing fire from the blessed fire. This is to spread the blessing of the Sade fire to every household in the village. The new fire inside their house symbolized a piece of the warmth and hope of the spring to come. Today, Sade is mainly celebrated on the 10th of Bahman. The fires can be lit inside or outside, and most activities take place inside the Darbe Mehr. People are becoming more and more familiar with Sade, and there are gatherings and celebrations occurring worldwide each year. Fires are lit, gatas are shared, music, dancing, and merriment of all kinds go on for the rest of the evening. Merci Tarone! Who doesn't like having a merry time? But how can I celebrate Sade in my home without the fire and gatherings? Do you know, Nadia? That's a great question, Roxana. Although times are different, you can still have a fire. Just light a candle and admire its warmth, beauty, and smell. Bah, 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 bah. And make sure to keep a safe eye on it. Let's celebrate Jashn-e-Sadeh, the festival of light, the festival of fire, the festival of goodness, the festival of truthfulness, the festival of warmth and of coming of spring. We wish you a happy Jashn-e-Sadeh, and we hope you enjoy the rest of the show until we meet in person again. Jashn-e-Sadeh shad bad. شب همگی بخیر و جشن سعادتتون خجسته. واسه برنامه بعدی کیانای باستانی یه رقص زیبایی واسهتون اجرا میکنه. به امید این که وقتی برمیگردیم معبد حتی بیشتر از قبلا لذت ببریم. گذشته جان
مرسی به همگی. به جشن صده خجسته باد. اهل کاشانم، روزگارم بد نیست. تکنانی دارم، خورده هوشی، سر سوزن ذوقی. مادری دارم بهتر از برگ درخت، دوستانی بهتر از آب روان. اهل کاشانم، پیشم نقاشی است. گاه گاهی قفسی میسازم با رنگ، میفروشم به شما تا به آواز شقایق که در آن زندانی است دل تنهاییتان تازه شود. چه خیالی میدانم، پرده‌ام بی جان است. خوب میدانم، حوض نقاشی من بی ماهی است. هر سال با شعر، موسیقی جشن صده رو دور هم جشن میگرفتیم. من افلاطونی هستم و جشن صده رو به شما تبریک میگم. با درود خدمت همه شما عزیزان، دوستان و همکیشان مهربونم. جشن صده را به یکایک شما شاد باش میگم و امیدوارم که آتیش جشن صده به دلهاتون گرما و به زندگیتون روشنایی و سلامتی ببخشه. هرچند که امسال نمیتونیم دور هم جمع بشیم، جشن بگیریم، اوستا بخونیم، آتیش روشن کنیم، ولی امیدوارم در کنار عزیزانتون در خانه روز بسیار خوبی رو داشته باشید و به امید خدا سال دیگه همین موقع دور هم جمع بشیم و یک جشن باشکوهی رو برگزار کنیم. و همچنین سال 2021 رو به همگی شاد باش میگویم. امیدوارم سالی باشه که همگی به شادی ازش یاد بکنیم. امیدوارم که لبهاتون همیشه به خنده و دلتون دریایی از آرامش و عشق باشه. جشن صده خجسته باد. جشن صده یعنی 50 روز و 50 شب دیگه میرسیم به نوروز. روز خوش دوستان، جشن صده بر همه شما شاد باشه. همطور که میدونین جشن صده جشن بزرگداشت آتشه و آتش سمبل پاکی و نور و روشنایی، مهر و محبت و اهورامزداست و ما ایرانی ها هزاران ساله که آتش رو مثل بقیه عناصر طبیعت پاس میداریم و جشن میگیریم. جشن صده بر همه شما شاد. که سنم بالا رفت میخوام عین سیمین افلاطونی نخودچی درست کنم و آواز بخونم. عزیز کنارم عشقت بیقرارم
بشه کنارم عشقت بیقرارم جون تو طاقت ندارم حالا من رو از کنارم حالا من رو از کنارم به خدا دوستش میدارم به خدا دوستش میدارم بخی گل سرخ و سفیدم دست دسته عزیز بش به کنارم میونه سنگ مرمر ریشه بسته عزیز بش به کنارم الهی بشکنه اون سنگ مرمر عزیز بش به کنارم که یار نازنین تنها نشسته عزیز بش به کنارم عزیز بش به کنارم به عشقت بیقرارم جون تو من که سنم بالا رفت میخوام عین سیمین افلاطونی نخودچی درست کنم و آواز بخونم. رایتی بهدینان جشن سده بر همگان خجسته باد.
معمولا جشن صده رو تو دربه مهر جشن میگیریم که بزرگها، کوچیکها همه روی سن میروند و برنامه لذت بخشی برای ما اجرا میکنن. من آویسا زورابیم. من دارم یه آهنگ دری میخونم. شمکا نوکا که دل به دل هم ردارا وقتی شکری دل مه غباره همه پرانم وقتی شکری دل مه غباره همه پرانم. 2 روز پیش پسر بزرگم زنگ زد، سوال کرد، گفت بابا چند وقت دیگه جشن سده است، چیکار میخوای بکنی؟ گفتم هیچی، مثل معمول میتونیم جشن بگیریم. گفت برو بابا، همه جا تعطیله، هیچ کی حق نداره جایی بره. گفتم خب دربه مهر بسته است، اما میتونیم دربه مهر رو بریم توی خونمون، هر کدومون میتونیم میز خودمون رو بچینیم، شمعی بذاریم، گلی بذاریم و شمعی روشن کنیم، از وجود شمع گرم شویم و به یاد روزهای خوب گذشته باشیم و به امید آینده بهتر. روز خوش دوستان. همطور که میدونین جشن و پایکوبی و اصولاً شادی و شادی پراکنی یکی از آموزه های اشو زرتشته و به همین جهت ما در همه مراسممون ما زرتشتیان شادی وجود داشته و داره. من یادم میاد که پدر مادر خودم در هر جایی که میشد همیشه جزو اولین کسانی بودن که به رقص و پایکوبی میپرداختن و جزو آخرین کسانی بودن که صحنه رقص رو ترک میکردن، حتی تا اواخر عمرشون. به طوری که من پدرم همیشه میگفت که وقتی من فوت کردم دلم میخواد که شما یه پارتی بزرگی بگیرین و به رقص و پایکوبی بپردازین تا روان من از شادی شما شاد بشه و رقص کنان پرواز کنه. به هر حال جشن صده بر همه شما دوستان شاد باشه و سال 2021 امیدوارم که سال بسیار شادی برای همه مردم دنیا در سراسر دنیا باشه. سپاس. اگه دوستتون رو مدتی دربه مهر ندیدید، تلفن رو بردارید یه زنگی بهش بزنید، حتما خوشحال میشه. الا دختر قده چارشونه داری، الا دختر قده چارشونه داری، کنار نهرش رودخونه داری، کنار نهرش رودخونه داری. الا دختر قده چارشونه داری، الا دختر قده چارشونه داری، کنار نهرش رودخونه داری، کنار نهرش رودخونه داری، کنار نهرش رودخونه تو، کنار نهرش رودخونه تو، تموم مردمان دیوونه تو، تموم مردمان دیوونه تو. های بلند بالا به بالای تو فریاد، تو مغرور مرا کی میکنی یاد، خودت گفتی که من یار تو میشم ولی نمیشی، همون از دست تو کن سیاد دل خدایا داد از این دل، داد از این دل، خدایا داد از این دل، داد از این دل، نگشتم یک زمان دل شد از این دل، عزیز جان جگر جان، عزیز جان کجا جان، دل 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 آی دل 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 آی دل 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 دل. الا دختر به جان تک برارت، الا دختر به جان تک برارت، نکش سرمه به چشمون خمارت، عزیز جان جگر جان، عزیز جان کجا جان،
دیوا سرمانی دریا ببینه دیوا سرده بده رسوا ببینه عزیز جان دیگر جان عزیز جان بیجا جان دلی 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 دل آی دلی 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 دل دلی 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 دل آی دلی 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 دل دلی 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 دل آی دلی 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 دل. به امید این هستیم که وقتی که این موضوع تموم میشه دور هم جمع بشیم، یه بوسه، 2 بوسه، 3 بوسه، هر چی که دلتون میخواد. من پروین جمع جشن صده را به همه تبریک میگم و این شعر را به یاد بوده جمشید جمع همیشه این دوستاش میخوندم. شبمون آه که چه تاریک و چه سرده، دلمون جای غم لونه درده. تو را بی منو دور از تو گذاشته، چی بگم با من و تو دنیا چه کرده. آسمون با من و تو قهر دیگه، هر کدوم از ما تو یک شهر دیگه. تو دلم این همه غم جا نمیگیره، چی به جز غم داره این دل که اسیره. گفتی از یاد میره این غم های روزی، تو دلم ریشه دوونده دیگه دیره. آسمون با من و تو قهر دیگه، هر کدوم از ما تو یک شهر دیگه. تو میگی نامه نوشتی نرسیده، از تو یک خط یا نشون هیچی ندیده. منم امشب ناسه تو نامه نوشتم، اما اشکام همه رو نامه چکیده. آسمون با من و تو قهر دیگه، هر کدوم از ما توی شهر دیگه. مرسی. معمولا روز جشن صده بعد از برنامه میریم بیرون توی سرما روی برفا، دور آتیش جمع میشیم و شادی میکنیم. جشن صده دنیا به من داد یه آتیش روشن، روز جشن صده دنیا به من داد تو درخت سبز بوم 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 زده آتیش روشن. روز جشن صده دنیا به من داد 3 تا آب شد، دو درخت سبز بوم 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 فیر آتیش روشن. جشن صده دنیا به من داد
بابایی با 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 ستاره شد درخت سبز بوم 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 یه آتیش روشن روز جشن سده دنیا به من داد دوست خوب 7 دوست خوب 6 با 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 5 ستاره 5 ستاره با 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 دو درخت سبز بوم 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 جشن سده 50 روز و 5 شب 50 روز 50 میشه 100 تا بعدش ریز نوروزه شب و 50 روز 50 میشه 100 بعدش میشه نوروزه معمولا در جشن سده ما در درب مهر جمع میشیم، در اونجا ساندویچ و مشروب فروخته میشه که ما صف میبندیم و در صف دید و بازدید میکنیم و همدیگر رو ملاقات میکنیم. هزاران سال است جشن سده در ایران زنده مانده و ما زرتشتیان آنتریو تصمیم داریم این جشن نور، آتش و شادی را همچنان در آنتریو زنده نگه داریم. امیدوارم که برنامه خوشتون اومد. ببین من اینجا بغل آتیش نشستم و به امید دیدار شما تو آینده هستم. ماندانا چیزی داری بگی آخر سری؟ انشالله بهتون خوش گذشته باشه، برنامه رو دوست داشته باشین. ما خیلی زحمت کشیدیم. از برنامه جمع تشکر میکنم، از خودم هم تشکر میکنم. در ضمن برنامه ما قبلی فیر بود. البته رفتی چیکار کردی؟ رفتی صافش کردی؟ نه من بین برنامه هامون پرپشت دیگه بلند میشه، چیکار کنم؟ یه آقای تو فروشگاه داشته خرید میکرده، تو صف خرید واسطه بوده. بعد گل به روی همتون باشه یه بادی از داشت در میره. بعد خلاصه یه آقای دیگه پشت سرش باشه که فکر کنم برام جمع بوده، پشت سر اون آقای واسطه بوده. اون آقای میبینه چه صدایی چه بویی، خلاصه شروع میکنه اف اف کردن. یارو برمیگرده میگه که چی شد آقا، صداشو شنیدی؟ بعد یارو جو میگه بله شما چقدر بیادبین. میگه ببین اگه صداشو شنیدی پس بدون که اون فاصله‌ای که باید انجام میشده که 6 فیته، شما 6 فیت رو نداشتین، به این خاطر که صداشو شنیدی. میگه بوشم فهمیدین؟ میگه بوشم فهمیدم. میگه پس اون مسکی هم که به دماغتون گذاشته ماسک قلابیه، بریم مسکتون هم عوض کنید. این جک جدید کرونایی بود. alright. پس همه شب همگی بخیر. این جک کرونایی امیدوارم که دوست داشته باشید. در ضمن اگر که نظری چیزی دارید، شکایتی داشتید، برنامه رو دوست نداشتید،
نگیرید ارزن برام به تماس بگیرم؟ با منم تماس نگیرم. اوکی دیرگو پس هیچی با ما تماس نگیر. برنامه رو دوست داشتید تقصیر ما نبود دیگه، همینی که هست بیشتر از این نمیشه. ماندانا برام هست. مرسی شبه. آتش جشن سده شعله به دلها زده، جنگ با هم برای پیروز دل جام زده، قصه آن مار و سنگ راه فراز و نشید، سنگ به سنگ شعله زد روشنی آغاز شده، زنده و جاوید باد یاد نیاکان ما، وطن در دلم آتش سوزان شده، پیر مغانم بدار جرعه‌ای از مهر و داد، آتش زرتشتی بهومن پاک شده. روشنی بیکران دست نیایش بلند، نور خدا را ببین در دل بینا شده، رفتن راه عشا رسیدن به الوطات، آتش مزدان گرم خورشید تابان شده، رفتن راه عشا رسیدن به الوطات، آتش مزدان گرم خورشید تابان شده. روشنی درونی، روشنی دل و جان، آرمیتی و راسون معنی آتش شده، دست به دست میرهم سلسله آزادگان، دور تو چرخ میزنم با دلی پر ز ایمان، آتش جشن سده در دل خود بر خود، راستی از تازرنگ شب شده مانند روز،